دوستان عزیزم سلام. تو این ویدیو میخوام 4 اصل اساسی رو بگم که به واسطه این 4 اصل شما میتونید رشد زیادی رو برای خودتون، سازمانتون و خانوادهتون ایجاد کنید. انگیزه های پایدار و انگیزه های قدرتمندی رو ایجاد بکنید. با ما همراه باشید. خب بریم سراغ موضوع بحث اصل‌هایی که می‌خوایم در مورد ایجاد انگیزه مطرح بکنیم. این اصول خیلی سادن اما بسیار کاربردی‌اند و تمام حرف‌های قشنگی که در مورد انگیزه این ور اون ور میشنوید اینا اکثرا از این 4 اصل در اومدن. اصل اول بهش میگن قانون پیتر. به چه معناست؟ به این معناست که افراد معمولاً تا جایی رشد میکنن که مهارت‌ها و قابلیت‌ها و توانایی‌های اون رو دارن. به عبارتی لیاقت اون جایگاه رو دارن. یعنی چی؟ مثلا شما میبینید که آقا یه سری از کسب و کارها تا یه جایی رشد میکنن، از اونجا به بعد دیگه رشد نمیکنن. یا خود شما ممکنه توی یک موضوعی فرضاً بگیرین هنر، حالا من این هنر رو مثال میزنم چون خودم خیلی بهش علاقه دارم. شما مثلا میبینید که آقا توی هنر تا یه جایی رفتید جلو، بعد از این مدتی انگیزتون رو از دست دادید. یه سازی رو گرفتید شروع کردید به زدن، بعد از این مدتی انگیزتون رو از دست دادید. ممکنه توی ورزشی حرکت کردید، بعد از این مدتی انگیزتون رو از دست دادید. علتش چیه؟ علتش اینه که شما تو اون موضوع به سقف آگاهی و مهارت خودتون رسیدید. اینجاست که شما باید شروع بکنید به افزایش مهارت، دانایی و دانش خودتون در اون زمینه. به خاطر همین معمولا شما توی موضوعهایی که دارید فعالیت میکنید، بعد از یه مدتی اون اولش دارید خیلی رشد میکنید، اما بعد از یه مدتی رشدتون سرعتش میاد پایین. اونجا دقیقاً جاییه که باید شما مهارت‌هاتون رو رشد بدید. پس اگر توی یک موضوعی پیش رفتید جلو و انگیزتون رو توی اون موضوع از دست دادید، حواستون باشه اونجا جاییه که به سقف خودتون رسیدید. باید سقفتون رو افزایش بدید و ببرید بالاتر. اصل دوم بهش میگن اصل برابری. به چه معناست؟ به این معناست که افراد معمولا سعی میکنن با اونهایی که خودشونو مشابهت میدن خودشونو به برابری برسونن. به چه معنا؟ مثلا شما تو یک سازمانی نگاه بکنید، بس شما معاون امور مالی هستید، یکی دیگه معاون امور فنیه. این 2 نفر خودشون رو شاید شکل کاراشون فرق بکنه اما خودشون رو توی یک طبقه احساس میکنن. بعد همین سعی میکنن خودشون رو به همدیگه نزدیک بکنن و سطوحشون رو برابر بکنن. به خاطر همین اگر حقوق یکی افزایش پیدا بکنه، این یکی شاید اعتراض بکنه، بگه آقا به چه دلیل حقوق اون داره افزایش پیدا میکنه؟ بعد شما میگی آقا ایشون چنین قابلیت هایی رو داره، به خاطر همین حقوقش افزایش پیدا کرده. اون وقتی که شما هم میری تلاش میکنی تا قابلیت ها تو بیاری بالاتر تا حقوقت رو با اون برابر بکنی. این میشه اصل برابری. ببینید یکی از مسائلی که از قدیم گفتن که آقا دوست خوب انتخاب بکنید، از همین اصل در میاد. یعنی چی؟ یعنی شما اگر اطرافیانتون اکثرا آدمای موفق، آدمایی که توانا هستن باشن، به مرور خودتون رو میارید با اونها برابر میکنید. پس حواستون باشه یکی از عوامل اساسی که باعث ایجاد انگیزه توی شما و خانواده و سازمان و کسب و کارتون میشه، ارتباطاتتون با افراد موفق توی اون موضوع روه. پس حواستون باشه شما باید برید سراغ بهترین ها و با بهترین ها ارتباط داشته باشید. دوستان اگر تا اینجا این اصول به دردتون خورد و میتونید ازشون بهترین استفاده ها رو ببرید، حتما لایک و سابسکرایب فراموش نشه. بریم سراغ اصل بعدی. اصل سوم. دوستان اصل سوم، این اصل از آیه هرزبرگ مطرح شده. ایشون داره چی میگه؟ ایشون میگه که آقا ما در کل 2 نوع عوامل داریم. یه سری عوامل بهشون میگن عوامل نگهدارنده یا بهداشتی، یه سری از عوامل بهشون میگن عوامل محرک. ببینید یه مثالی بهتون بزنم. شما فرض بگیرید دارید میرید یه خونه ای رو به هر حال معامله کنید. توی این خونه حمام هست،
حمام داشتن یک خونه برای شما انگیزه ایجاد نمیکنه که اون خونه رو بگیرید. اما اگر اون خونه حمام نداشته باشه حتما اون خونه رو نمیگیرید. به اینا میگن عوامل بهداشتی. اینا عواملی هستند که برای شما انگیزه ایجاد نمیکنن، اما اگر نباشن انگیزه شما رو از بین میبرن. یه سری از عوامل دیگه هستش که اینا عواملی هستن که برای شما محرکن. به اینا میگن عواملی که برای شما انگیزه ایجاد میکنن. حالا یه مثال میخوام براشون بزنم. فرض بگیرید تو یک سازمانی شما به افراد دارید حقوق میدید. خب این طرف میگه آقا این حقمه و براش انگیزه خاصی ایجاد نمیکنه. اما وقتی شما یک پاداش مازادی رو در نظر میگیری، این پاداش برای اون فرد انگیزه ایجاد میکنه. به این نوع عوامل میگن عوامل محرک. با توجه به این اصل بعضی ها میان آقا برای خودشون عواملی که ساختار نگهدارنده دارن و یا ساختار بهداشتی دارن رو به عنوان محرک خودشون در نظر میگیرن. مثلا طرف میاد میگه آقا انگیزه من اینه که من در آینده یک خونه‌ای داشته باشم که مثلا یه مقدار بزرگ باشه، فرض بگیرید مثلا 100 متری باشه. این در کل انگیزه ای نیستش که برای شما محرک باشه. شما باید برای این که بخواید یک چنین چیزی رو، دستاوردی رو داشته باشید، انگیزه های محرک ایجاد بکنید. انگیزه محرک چیه؟ فرض بگیرید من یه خونه‌ای میخوام که ویویی داشته باشه که فرضاً رو به جایی باشه. من خونه‌ای میخوام که گچبری های خاصی داشته باشه. به عنوان مثال دارم میگم. صحبت سر چیه؟ صحبت سر این که حواستون باشه اگر انگیزه‌ای برای خودتون ایجاد میکنید، این انگیزه ها ساختار نگهدارنده یا بهداشتی نداشته باشن. اینا ساختارهای محرک داشته باشن. اگر میخواید توی سازمانتون، خانواده‌تون این انگیزه ها رو ایجاد بکنید، حواستون باشه نوعش باید نوع محرک باشه. اصل چهارم. اصل چهارم به ما چی داره میگه؟ اصل چهارم اسمش اصل انتظاره. افراد تا جایی پیش میرن جلو و تو مسائلی پیش میرن جلو که انتظار موفقیت توش وجود داره. اگر شما توی یک موضوعی انتظار موفقیتتون رو از دست بدید، دیگه ناامید میشید و توی موضوع پیشرفت نخواهید کرد. خیلی از انگیزه هایی که شما میبینید توی جامعه ایجاد میشه، موضوعش موضوع انتظاره. به چه معناست؟ به این معناست که آقا فرد مثلا میگم انتظار داره که من بعد از یک مدتی ازدواج بکنم، یه خونه داشته باشم، یه ماشین داشته باشم و امثال هم. این توی مثلا جوانایی که شاید مثلا 17-18 سالشونه، 19 سالشونه، 20 سالشونه و توی به هر حال این سن، تو این رنج سن معمولا ایجاد میشه و اینها رو حرکت میده به سمت جلو. اما فرض بگیرید توی یک جامعه ای اصلا اینا دور از دسترس باشه و نشه بهشون دست پیدا کرد، اون جامعه کم کم خموده میشه، اون جامعه کم کم رشدش رو از دست میده. پس اصل انتظار داره به ما میگه که آقا شما اگر قراره برای خودتون انگیزه ایجاد بکنید و تصمیم بگیرید که محرک باشه، باید حواستون باشه اون انگیزه ها از نوعی باشه که قابل دسترس باشه، بتونید به دستش بیارید. نرید انگیزه های فضایی برای خودتون ایجاد بکنید، چون اینا معمولا بعد از یه مدتی از بین میرن. اما انگیزه که قابل دسترس باشه، شما همیشه در جهتش حرکت میکنید. یه مثالی براتون بزنم خیلی ساده. شما یه ضرب المثلی هست در مورد چماق و هویج شنیدین که یه چهارپایی داره حرکت میکنه، یه هویج رو سر چوب بستن و اینو گرفتن جلوی چشای اون چهارپا. اون چهارپا همیشه داره به سمت اون هویجه حرکت میکنه، به خاطر همین رو به جلو میره. اون هویجه در نگاه اون چهارپا قابل دسترسه، به خاطر همین در جهتش حرکت میکنه. اگر اون هویجه یه جایی باشه که اصلا قابل دسترس این چهارپا نباشه، این چهارپا حرکت نمیکنه. ببخشید مثال چهارپا رو زدم، شما ارزشتون خیلی بزرگتر از این حرفاست، اما میخوام بهتون بگم انگیزه هاتون باید در دسترس باشه تا بتونید به دست بیارید. این 4 اصل رو توی زندگیتون به کار ببرید، حتما موفق خواهید شد، انگیزه های پایداری خواهید داشت. با ما همراه باشید.